امشب به تاریخ یک شنبه 13 تیر در کلاب هاوس، اتاقی با عنوان صحنه آرایی خطرناک، پروژه دو پاره شدن کشور برگزار شد. این اتاق که بیش از 7 ساعت طول کشید، مباحث بسیار متنوع و در نوع خود جالب و بدی در آن مطرح شد که بیشتر آن حول و حوش روایت خاطره از حوادث سال 88 به طور اخص و همچنین روایت اتفاقات دوران اصلاحات و انتقادات نسبت به آن دوران از دوم خرداد 76 به طور اعم مطرح شد. در قسمتی از این گفتگوها مسعود بهنود که در صدد تبیین شرایط سیاسی دوره اول کاندیداتوری محمد خاتمی در سال 76 برای انتخابات ریاست جمهوری بود، دست به تعریف خاطره‌ای مهم و در این حال تاریخی زد. خاطره بهنود از آن جهت حائز اهمیت است که روایت اتفاقی است بین او و یکی از مخوفترین و مرموزترین و در این حال جنایتکارترین عناصر امنیتی جمهوری اسلامی در طول حیات 42 سالش می باشد. بهنود به بیان خاطرش میان خود و سعید امامی و یا سعید اسلامی معاون امنیت وزارت اطلاعات دوران علی فلاحیان پرداخت و گفت که چطور او را به هتل هما دعوت کردند و به اتاقی در آن هتل در حضور بیش از 15 نفر از عناصر رد بالای امنیتی برده و در حضور سعید امامی بیش از 5 ساعت شرایط سیاسی کشور و کاندیداهای ریاست جمهوری آن دوره و اینکه شانس رأی آوردن کدام یک از آنها بیشتر بوده و خیلی مباحث دیگر را تحلیل و تبیین کرده و از زاویه و نظر سیاسی خود بیش از 5 ساعت به این عناصر امنیتی توضیح می داده که اگر خاتمی رأی بیاورد چه می شود و اگر رأی نیاورد چه. سویت طبقه 5 بود و یه چیزی بود مثلا 16 نفر تو اتاق بودن. من خیلی تعجب کردم دیگه، مثلا بازجویی یا هر چیز 16 نفری نه، یه گروه کسی بود. منم از خط اومدم کراوات کردم، گفتم سلام علیکم آقا مسعود، سلام آقا مسعود سلام. این مربوط به سال 76 دیگه. بله بله بله، عرض کردم بله، همون یه هفته قبل از این بودش که چند هفته قبل از انتخابات بود، موقعی بود که آقای خاتمی قبول کرد، یعنی قبول شد، یعنی اعلام شد کاندیداتوریشون برای انتخابات، درست دو روز بعد از اون. اون چیزی که اتفاق افتاد، یه صندلی گذاشتن یه روبرو به عنوان کسی که حرف میزنه، اونها صندلیاشون مثل تماشاچی ها چیدن در سه ردیف اونجا بودن. من بعد از این که مثلا یک بیار و 20 دقیقه گذشت، متوجه شدم که کسی، یک آدم قد بلندی که اون ته نشسته، اون رئیس ایناست، چون هم متلک میگفت هم ساکت میکرد حرف اینا اونن. و خب بعدها برای من مشخص شد که اون سعید امامی بود. گفت که سوال اصلی این بود که ما خواهش کردن شما بیان اینجا، ما با یه عده ای از فلان و همان از این چیزایی که هندون هایی که زیر بغل آدم میذارن و استاد و چی و فلان اینا صحبت میکنیم، راجع به این که تصور میکنید که اومدن آقای خاتمی و در مقابل آقای خاتمی و آقای ناطق کدوم انتخاب درست داره و چرا. من هم اول گفتگو گفتم، اشتباه اشتباه کردم، اون موقع باید میذاشتم آخر گفتگو میگفتم، گفتم که من تصور میکنم بهتر آقای ناطق انتخاب شد. بعد اینا شروع کردن رجوع قضیه بحث کردن، در حقیقت آزمودن این که من راست میگم یا دروغ میگم و چرا دروغ میگم. اون جوان عصبانی شده بود، همون آقای سعید امامی، و بلند شد از اون پشت اومد اینجا قدم میزد مثل آقای ترامپ و سر خانم کلینتون.
قدم میزد همینطوری و هی زیر لب چیزایی میگفت، بعد حرف همه رو قطع میکرد، میامد زیر بی نزد میکرده بود این اتاق رو. ولی بالاخره یه جای عصبانی شد، گفتش که یعنی میگی که من قبول بکنم و باور کنم که تو میری تو انتخابات رای میدی، اون وقت به آقای ناطق رای میدی؟ گفتم نه، شما که رای من نپرسیدید، شما پرسیدید کدوم بهتره. من اونو گفتم نه، من حتما میرم با آقای خاتمی رای میدم. گفت چرا؟ گفتم بخاطر که فکر کنم آقای خاتمی که بیاد شما تحمل نمی کنید و از روی ما غلطک رد میشه. این شد موضوع اون جلسه و همینطور هی بحث و گفتگوش ادامه پیدا کرد تو این قضیه، چیزی مثلا حدود 5 ساعت اینطورا طول کشید. یعنی واقعا من خسته شده بودم. این یک احساسی من کردم از این جلسه که این احساس همینطوری سوال برام ایجاد کرده بود و با خودم وردم تو خونه. من تو این جلسه میدیدم به وضوح که این 10-15 نفر آدم اطلاعاتی به صلاح وزارت اطلاعات امنیتی، اینا به وضوح اختلاف داشتن. یعنی اینطوری نبودش که یک سازمان اداری بودند و براشون خیلی فرق نمیکنه که دولت باشه اونو باید سرویس بدن. معمولا میگن که بیشتر سازمان های امنیتی دنیا همینطوره. و من خیلی تعجب کرده بودم از این که تو همین جمعی که اینجا گفتگو میکنند بخشیشون معتقد بودن که آره باید یه اتفاقاتی هم بیفته و یه جوری هم ضد هاشمی بودن. در ادامه مسعود بهنود روایت میکند که در فردای آن روز مجدداً به جاده چالوس به صرف نهار از طرف همین عناصر امنیتی برای ادامه گفتگو دعوت شده و در حضور سعید امامی و معاونش مصطفی کاظمی که فرد شماره 2 پرونده قتل‌های زنجیره‌ای پاییز 77 بود به بررسی شرایط انتخابات ریاست جمهوری در آن دوره می‌پردازد. معتقد بودن که آره باید یه اتفاقاتی هم بیفته و یه جوری هم ضد هاشمی بودن. این حرف رو هی تو ذهن خودم عملی میکردم. فرداش اون کسی که رابطه با مطبوعات بود و پیش به تن همه ما که بودیم، به خصوص آدینه ها خورده بود، به خصوص کانون خورده بود، اون به من تلفن کرد، گفتش که حاجی گفته که فردا نهار بخوریم. گفتم آقا کار زندگی داریم ما؟ گفت نه، میریم چالوس. گفتم چالوس؟ گفت آره. من یه ذره ترسیده بودم البته، بعد بالاخره رسید به اینجا که گفتش که نه، مقصودم چالوس. شوخ کردم، همین اول کرج اونجا یک رستورانی هست کنار رودخونه، میریم اونجا. خیلی زود هم گفت، خیلی کار نداره اینا، یه سوال های دیروز پیدا شده میخوان دوره داد. بنابراین دوره تجدید شد و من تون کاری که میشد من معمولا اون موقع مقصود بود میکردیم، یعنی این که سپردم به این و اون که به هر حال من اگر تا غروب برنگشتم، مثلا فرض کنن تلفن کنم به خانم بهبانی، تلفن کنم به فرج که اینجا نشسته، تلفن کنن به آقای مهاجرانی، اینا اون موقع مهاجرانی معاون رئیسون. به هر حال ما رفتیم اونجا، اونجا هم به 7-8 نفری سر یه میزی، البته میز بزرگی بود کنار رودخونه، که گفتن که ما معمولا میایم اینجا وقتی که میخوایم. و وقتی اینجا نشستیم اون حرف من برای من جدیتر شد، یعنی اینکه حالا دیگه در حضور من به هم متلک هم میگفتن. از جمله حرفایی که اونجا زده شد یکیش هم این بودش که این بحث پیش اومدش که چرا میر حسین نیومد. بعد اون همون آقای سعید امامی شروع کرد توضیح دادن که خب نشستیم دو جلسه، من یادتون رفته با هم حرف زدیم. بعد اونا هم میگفتن آره، ولی یکیشون برگشت مطلقی گفت، گفتش که اون حرف زدی نه این که راضیش کرده باشی، اون میخواد بره فکرشو بکنه، آدماشو جمع کنه. و من دوباره متوجه شدم که اینجا دستبندی خیلی جدی وجود داره، یه دستبندی در داخل امنیت. من اصلا چنین تصوری نداشتم که یکیشون فکر میکنه که در به صلاح با همون ترس تفکر اصولی ها کار کرد، با همونه که بهشون که حزب الله ها، و اون گروه دیگه نه، هم در مورد آقای خاتمی هم در مورد
آقای میرحسین یک نگاه چیزتری داشتن، مثلا نرمتری داشتن، حتی یه جوری مثلا اعتقادی هم به نظر میرسه بهشون داشته باشه. من اونجا دیدم که متلک های خیلی جدی میگفتن این طرفی ها به میرحسین، به طوری که یکی از اون جمع برگشت گفتش که سیده، یعنی یادآوری کرد که سید، اونم به شوخی جدی گفتش که ما قرار شد سید چیزی نگیم، که همشون سید هم مقصود به میرحسین و حال خاتمی بود. به این جهت من همیشه این تو ذهنم بود. این نکته آخرم بگم، ما موقعی که همچنین بهنور روایت میکند که چند سال پس از دوم خرداد هنگامی که در زندان بود و در بند دو الف با مصطفی کاظمی در بهداری زندان ملاقات کرده و به بازگویی خاطره آن ملاقات تاریخی در هتل هما و جاده چالوس می‌پردازند. بهنود می‌گوید در زندان بودیم، نمیدونم آقای رتبی یادشون یا نه، یک روزی که سالگرد کشتن داریوش بود، داریوش شوهر بود، در اون روز توی سالن پنجی که من بودم یه مرتبه شب خبر دادن که اون دو نفر وزارت اطلاعات، یعنی کاظمی و اون یکی علی خانی، این دوتا رو آوردن توی بند ما. و اون وکیل بند اومد من گفتش که این دوتا جالبه، گفتش که این دوتا بی پدر و مادر، حالا این بند مالی بود، بند سیاسی نبود که من شدم، گفتش که اومدن رفتن اینجا نشستن ولی از ترسشون رفتن پشت چیزی. پرسیدم چرا از ترس؟ معلوم شد که در طبقه سه که آقای زیدآبادی اونجا بود و روبروش گنجی اونجا بود، این بحث که امشب شب تولد، شب قتل داریوشه، یه جلساتی گرفتن اینا اونطور حلوایی توضیح میکنن، به حرف میخوام بزنن از این حرفا. درست همزمان با اون شب اینا رو آوردن، کار کشیده بود به این که به در و دیوار بند نوشته بودن قاتل رو باید کشت و این یه بغضی به وجود اومد. یک 20 دقیقه بند کاملا غیر عادی بود. این حادثه رو داشته باشید، فرداش اینا رو بردن مشابه از اونجا. فرداش من توی دندونسازی پایین که قرار میذاشتم صبح با اکبر میرفتم روزنامه بهش میدادم و او میخوند، مقاله نوشته بود، معمولا 300 شب مقاله مینوشت داده بود، اونجا محل به صدا چیز بود، خبر از همین گرفتیم، رفتم اونجا دیدم اون آقای چیز اونجاست، آقای کاظمی معاون سعید امامی، به من گفتش که اون حرفی که اون روز اونجا زدی، اون حرف تا یه ساعت بعد از رفتن تو رو به فکر انداخته و دعوا انداخته بود بین اینا و من، جد فرداش قرار شد چون تو دیگه بدون هارون کنیم. گفتم چطور؟ مگه گفت برای اینکه رفقای ما همه آدم های با سابقه هن، آدم هایی که آدم های غول ها رو دران کردن به اینا بحثشون درگیر این بود که این راست میگه یا دروغ میگه، این که میگه من با آقای ناطق رای میدم نه به اون، راست میگه یا دروغ میگه. گفتم که خب آقای کاظمی راست گفته بودم دیگه، دیدید که شد و اینطوری شد. او گفتش که خب ما هم که تنابدار گردن اونه. گفتم حالا دیگه شما های کارایی کردید، ما کار نکردیم که، و بس از اینجا شروع شد. او در اونجا وایستاد، من خیلی معذب بودم که این اتفاق داشت میافتاد، به خصوص عرض کردم به سالگرد داری شده بود بالا اول همه بود اونجا وایساد و چند تا حرف زد. یکی از حرفاش این استفاده اصلیش این بودش که چجوری میشه که خانواده قتل زنجیره‌ای قصاص نخوان، به خاطر اینکه اینا میتونن ما رو نکشن ولی اون قصاص رو بهانه کرده. و من چجوری تصمیم بگیرم که اتفاقا من دیروز شنیده بودم که در این ویدیو قتل زنجیره نوابی ناصر زربخش، درست میگم، تنها میخواییم به گوشه از سوء مدیریت مدیران رانت ناصر هم همون شب گرفته بودم در افشار اونجاست، برو به او بگو با خانواده تماس داره میتونی چیز کنه، من اینجا از اینجا به تیم تماس دارم. اون در اون یه فاصله
ده 20 دقیقه که اونجا ایستاده بود چند بار به من این حرف زد که تو اونجا یه چیزی گفتی و یه چیزی درباره میرحسین شنیدی. بله، ماها با جلساتی که با میرحسین داشتیم در راستای همون جلسات، جلسات در این ویدیوی کوتاه، تو اون جلسات متوجه شدیم که به ظاهرش نباید نگاه کرد، اون خطرناک تر در بحرانی تر، و این تعبیر این باند یعنی باند سعید امامی بود و این تعبیر سال 78 اتفاق افتاده بود یا 79 بود، 78 بود نمیدونم، 8 بود یا 9 بود، به حال در این شرایط بود. از اون زمان به بعد من این قضیه خیلی مسئله بود و فکر کردم اون جلسات که عرض کردم در واقع برگزار شد، بعدا معلوم شدش که دست کم چند نفری که من میدونم آقای سعید جریان، آقای شایگان، اینا کسایی هست که گفتند که چاپ شده، البته ممکنه دوستان کسای دیگر هم بدونم. آقای بهنود قد چنین فکر میکنم؟ نه من ازم تموم شد دقاده. در رابطه با این امنیتی اما خاطره بهنود از آن جهت اهمیت دارد که روایتی است تاریخی برای روشن شدن نوع نگاه عناصر امنیتی چون سعید امامی یا سعید اسلامی که تنها در آن دوره نقش یک عنصر امنیتی را بازی نمی کرد و به نوعی دولت پنهانی و در سایه‌ای در آن برهه تاریخی برای خود و رئیسش علی فلاحیان تشکیل داده که حتی طرح مهمی چون اصلاح قانون مطبوعات را هم به خورد مجلس می دادن. همان طرحی که سرآغاز ماجرای تعطیلی روزنامه سلام، ماجرای کوی دانشگاه و حوادث تلخ پس از آن شد. با هم این روایت جالب و تاریخی را شنیدیم، روایت بهنود از ملاقات با سعید امامی، بزرگترین، مخوفترین و در این حال مرموزترین چهره امنیتی 42 ساله حیات جمهوری اسلامی. چنانچه از مطالب کانال کلاب هاوس فارسی رضایت دارید، ما را سابسکرایب کرده و دنبال کنید. با فشردن زنگوله از آخرین لایف ها و محتواهای جدید با خبر میشوید. کانال کلاب هاوس فارسی افتخار دارد که شما دنبال کنندگان عزیز را در جمع دوستان خود دارد و البته که به آن مفتخر است.